جنایاتی که در حادثه تاریخی غزه از مجرمان صهیونیست سرزد، کشتار وسیع مردم غیر نظامی، ویران کردن خانه‌های بی‌دفاع، سوراخ کردن سینه کودکان شیرخوار، بمباران دبستان و مسجد، به کارگیری بمب‌های فسفوری و برخی سلاح‌های ممنوع دیگر، بستن راه غذا و دارو و سوخت و دیگر نیازهای اولیه مردم در مدتی نزدیک به 2 سال و بسی جنایات دیگر ثابت کرد که غریزه وحشیگری و جنایت در سران دولت جعلی صهیونیست با دهه‌های آغازین فاجعه فلسطین هیچ تفاوتی نیافته و همان سیاست و همان خوی درندگی و بیرحمی که فاجعه دیر یاسین و صبرا و شتیلا را پدید آورد، امروز هم به عینه بر ذهن و دل ظلمانی این طاغوت‌های زمان حاکم است که البته امروز با بهره‌گیری از پیشرفت فناوری دایره جنایت بسی گسترده‌تر و فاجعه بارتر می‌باشد. چه آنان که با توهم شکست ناپذیری رژیم صهیونیست شعار واقع بینی سر داده دست سازش و تسلیم در برابر غاصبان دراز کردند، و چه کسانی که به خیال باطل خود نسل دوم و سوم سیاستمداران صهیونیست را مبرا از جنایات نسل اول دانسته امید همزیستی سالم در کنار آنان را در دل پروراندند، اکنون باید به خطای خود پی برده باشند. اولا با موج بیداری امت مسلمان و با دیدن نهال مقاومت اسلامی اون هیبت دروغین فرو ریخته و نشانه‌های ناتوانی و درماندگی در رژیم غاصب آشکار گشته است، و ثانیاً خوی تجاوزگری و بیشرمی از جنایت در گردانندگان آن رژیم همان است که در دهه‌های اول بود و هرگاه بتوانند یا گمان ببرند که میتوانند از هیچ جنایتی روی گردان نیستند.